روز خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریداز ام بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این کلاه ساحلی بسیار زیبا رو داشته باشیم که فقط با یک کلاف کاموای 200 گرمی نخ رافیا بافته شده. بهتون حالا کلافش رو نشون میدم، ولی از اون کلاف فقط همین مقدار باقی مونده، این تقریبا 200 گرم مصرف شد. و اینکه ارتفاعی که من برای این کلاه در نظر گرفتم، از این قسمت رأسش که در نظر بگیریم تا حاشیه کارمون من 18 سانت بافتم. 19 سانت هم میتونستید. و اینکه اگه تا الان هم عضو کانالم نیستید، حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید که من کلی داخل این کانال آموزش های رایگان بارگذاری کردم و بارگذاری هم خواهم کرد. بریم با هم بی معطلی این آموزش زیبا رو ببینیم. خب من برای این کلاه ساحلی از رافیو استفاده می کنم که 200 گرمه، رنگش هم G39 هستش. قلابی هم که براش در نظر گرفتم قلاب شماره 4 هست. حالا یه مقداری من با قلاب شماره 4 می بافم، اگر اوکی بود که با همین ادامه میدم، اگر نه که قلابم رو پایین تر انتخاب میکنم. خب در ابتدای کار میام یک حلقه جادویی میزنم به این شکل، یه مقدار نخم رو میکشم. داخل این حلقه جادویی رو ما باید با 8 پایه کوتاه پر کنیم. پس اول میام یه تک زنجیره میزنم و 8 پایه کوتاه داخل این حلقه جادویی ما باید بزنیم. پس این اولیش، این دومی، این میشه سومی تا 8. خب من 8 بافتم. حالا میخوایم دور بزنیم، همینطور دور بس نمیزنم. پس میام داخل پایه اول به این شکل میگیرم، میارم بیرون و یک پایه کوتاه. پس این قسمت میشه سر رج دومم. داخل هر پایه ما باید 2 تا ببافیم، یعنی 8 ما تبدیل میشه به 16 تا. به این شکل میگیرم و میارم بیرون. دوباره میرم داخل پایه بعدی. پس داخل هر پایه من 2 تا میبافم. دوباره پس تا آخر به همین شکل ادامه میدم. خب به انتهای رج رسیدم. میام برای رج بعد داخل همین پایه اول 2 تا میبافم. پس این اولیش، و این هم دوباره داخلش دومی. داخل بعدی یه دونه. پس یه دونه افزایش داریم، یه دونه به صورت تک. دوباره اینجا الان این میشه 1، این میشه 2 افزایش. میام داخل بعدی و یه دونه میبافم. دوباره میرم داخل بعدی، باید 2 تا ببافم. پس این 1 و این هم 2 تا انتها به همین شکل میبافم. خب ببینید من اینجا در انتهای کار افزایش رو انجام دادم. اگر کار رو درست انجام داده باشیم باید پایه آخر رو یه دونه ببافم، چون در ابتدای کار ما افزایش داشتیم. این رج رو بدون هیچ کم و زیادی روی هر پایه فقط من 1 پایه می بافم.
روی هر پایه یک پایه. به صورت معمولی بدون هیچ کم و زیادی. من دستم رو یه مقدار کرم مالیدم، برای همین یه مقداری سر میخوره از دستم. خب روی هر پایه ما یک پایه میبافیم. فقط ساده بافی در این رج. خب من تا انتها ساده بافیم رو انجام دادم. این بار در این رج ما باید 2 تا به صورت تک ببافیم و بعد افزایش رو انجام بدیم. پس من میام در اولی یه دونه میبافم. در حالتی که میخوایم بافت رو به صورت تکی و زوج ببافیم، رج اول مثلا اگر 2 تقسیم بر 2 بکنیم میشه یه دونه الان اینجا میبافم، موقع برگشت یه دونه هم اینجا میبافم. پس در رج‌های زوج ما این کار رو انجام میدیم. الان یه دونه بافتم، روی بعدی افزایش 2 تا میبافم و بعد موقع برگشت یه دونه تکی در انتهای کار که بعد با اون یه دونه میشه 2 تا. ببینین الان اینجا 2 تا رو بافتم توی یه دونه، میرم روی بعدی، باید روی 2 تا پایه بعدی به صورت تک 2 تا ببافم. پس این یک، این 2، روی بعدی افزایش، یعنی به صورت یه پایه رو 2 تا میبافیم داخلش. این الان یه دونه، بعدی 2 تا. دوباره میرم داخل بعدی به صورت تک یه دونه، بعدی هم دوباره یه دونه تک، بعدی افزایش 2 تا. این الان میشه اولیش و این میشه دومیش. پس تا انتها به همین شکل بافته میشه. خب بچه ها ببین کار رو اگر درست انجام داده باشید، من الان اینجا افزایشم رو انجام دادم، گفتم در انتهای کار یه دونه به صورت تک باید ببافیم که با این یه دونه میشه 2 تا. رج بعد این بار باید 3 تا به صورت تک ببافیم و بعد افزایش. پس در رج‌های فرد همینجوری عادی میبافیم. پس 3 تا به صورت تک، دیگه تقسیم بر 2 نداریم توی قسمت اول رجمون. دو و 3، 2 تا داخل پایه بعدی به صورت افزایش. دوباره 3 تا به صورت تک، 1، 2 و 3، بعدی 2 تا. به این شکل تا انتها بافته میشه. خب ببینید من تا انتها انجام دادم، 3 تا پایه تکم رو بافتم، میام تو قسمت آخر و افزایش انجام میدم، یعنی 2 تا. میام این بار میخوام 4 تا ببافم. 4 عدد زوجه، تقسیم بر 2 میشه. پس میام داخلش 2 تا اول میبافم به صورت تک در قسمت اول.
پس 1 2. میام داخل بعدی 2 تا میبافم. 1 و 2. حالا باید 4 تا تکی ببافم. پس 1 2 3 و 4. 4 تا به صورت تک داخل بعدی افزایش، یعنی باید 2 تا ببافم. به این شکل. دوباره میام 4 تا میبافم، افزایش 2 تایی، 4 تا افزایش 2 تایی تا انتهای کار که این قسمت فقط باید 2 تا تکی ببافم که با این 2 تای اول میشه 4 تا. خب ببینید من افزایش آخر رو انجام دادم، 2 تا پایه به صورت تک در انتهای کار که با اون 2 تایی که اول بافتم میشه 4 تا. به این شکل. رج بعد این بار باید 5 تا به صورت تک ببافیم. پس رج فرد یعنی در واقع باید 5 تا فرد هستش به صورت تک 5 تا رو میبافم. این میشه اولی، این میشه دومی، سه، چهار و 5. 5 تا رو که به صورت تک بافتم. بچه این رافیا خودش نرمه، اون خشکی اون دسته ها رو نداره، یعنی به نظر من با این کار کردن راحت تره. یه برق خاصی هم داره. 2 تا به صورت افزایش داخل یک پایه، دوباره 5 تا تکی افزایش، 5 تا تکی افزایش تا انتهای کار. خب به انتهای کار رسیدم. در انتهای کار باید افزایش رو داشته باشیم. رج بعد که باید 6 تا ببافیم و 6 زوج هستش و تقسیم بر 2 میشه، پس 3 تا اول میبافم، 3 تا هم در آخر. مارکر رو بذارم. یک، دو و سه. بعدی افزایش. یک و دو. بعدی باید این بار 6 تا ببافیم. پس به صورت تک روی هر پایه ما یه پایه میبافیم. این الان میشه 2 تا، 3 4 5 و 6.
به این شکل. خب حالا باید بعد از بافت 6 تا افزایش رو انجام بدیم. 1 و 2 داخل 1 پایه. دوباره 6 تا به صورت تک افزایش تا انتها و همیشه بافته میشه. ببینید بچه ها این افزایش رو تا جایی ما انجام میدیم که به اندازه دور سر اون شخص بشه. خب ببینید اینجا من الان حالا در رج بعد 1 2 3 4 5 6 7 تا بافتم. پس 7 تا پایه کوتاه میبافم و دوباره در بعدی افزایش 2 تا میبافم. 1 و 2. دوباره 7 تا میبافم، دوباره افزایش 7 تا تا انتها. خب ببینید عزیزان من تا انتها بافتم. در انتهای کار با 2 تا افزایش در 1 پایه کارم در این رج تموم میشه. برای رج بعد باید 8 تا ببافم، ولی اول 4 تا میبافم افزایش و بعد 8 تا میبافم. پس 4 تای اول رو من 1 2 اینجا هم روی این قسمت مارکر رو میذارم. 2 باز موقع برگشت این 3 4 تا رو از اینجا پر میکنم که باز بشه 4 تا و 4 تا 8 تا. این 4 روی بعدی افزایش رو انجام میدم. پس 1 و 2 دوباره میام 8 تا 8 تا میبافم. پس دوباره 8 تا میبافم افزایش، 8 تا میبافم افزایش. به اینجا که رسیدم 4 تا تکی میبافم. خب ببینید دوستان من تا انتها بافتم، 4 تا دونه هم بافتم، یعنی در واقع 8 تا بافتم یه افزایش، 8 تا بافتم یه افزایش. این افزایش رو ما تو کجا ادامه میدیم؟ ببینید دور سر من 56 تقسیم بر 3/14 بکنم قطر کلام به دست میاد هلوهوش 17 و خورده ای. این دور سر هر چند یعنی هر چقدر بود، 60 بود، 54 بود، 62 بود، تقسیم بر 3/14 همون عدد پی برای دایره میکنیم. این عددی که به دست اومد میشه 17 سانت. هر عددی که به همون داد. من الان این متر رو اینجا بذارم، یه مقدار هم که چون من هنوز بخار هم ندادم، چون گفتیم 17 و خورده ای دیگه، این الان اینجا به ما تقریبا نزدیک 18 میده. حالا من اگر هیچ نگرانم نباشید، اتو رو راحت روش قرار بدید و بخار بدید، هیچ مشکلی برای قسمت پشت و جلوش پیش نمیاد. هم قسمت پشت رو بخار بدید هم قسمت جلو رو مستقیم بذارید روش، هیچ اتفاقی نمیفته. متو کامل نگه ندارید، همینجوری به این شکل بخار بدینی خودش رو ول میکنه و از این حالت خشکی در میاد بیرون. بعد از این پس ببینید من اینجا تا 8 تا بافتم. شما ممکنه باید بیشتر ادامه بدید. بیشتر ادامه دادن یعنی 9 تا میبافید، دوباره افزایش. رج بعد این بار 5 تا میبافید چون میخواید 10 تا بشه دیگه. دوباره افزایش، دوباره 10 تا میبافید، افزایش. هر مقداری که خواستید بزرگی این دایره‌تون باشه به همین شکل ادامه میدید. از این به بعد من الان فقط ساده بافی میکنم، یعنی روی هر پایه یه پایه میبافم. همینطور دور میزنم تا حالا ببینم چند رج بیام پایین، اون ارتفاع رو بهتون بگم و بعد بهتون نشون بدم. پس وقتی که به قطر کامل رسیدید فقط ساده بافی روی هر پایه یک پایه میبافیم. خب بچه ببینید من تا یه ارتفاعی بافتم، حالا با متر بهتون نشون میدم. و اینکه اتو کردم، قشنگ اتو رو گذاشتم و بخار دادم و به این نرمی شد. ببینید از اون خشکی در اومد بیرون.
الان در حال حاضر ارتفاعی که از ابتدای کار تا انتهای کار که بافتم برای من 18 سانت شده. 18 سانت برای من کافیه. حالا ارتفاع کار تا 19 هم میتونید. حالا این دیگه بستگی به سر اون شخص ارتفاع داره. بعد از این که به اون ارتفاع مورد نظر رسیدید، ساده بافیتون تموم شد، دیگه مارکر رو بر میدارم. میخوام مدل پایین لبه رو کار بکنم. پس میام اینجا یه بست باید بزنیم. قبل از اینکه این دور کلاه رو آموزشش رو با هم ببینیم، اگر تا الان فقط بیننده این آموزش هستید و عضو کانالم نبودید، حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید که من داخل این کانال آموزش های با تایم بالا رو میذارم و آموزش هایی که با تایم پایین هستش رو داخل اینستاگرامم. کافیه که فقط همین مریدات انبافتنی رو در اون کانال هم سرچ بکنید و به راحتی منو پیدا میکنید. خب بعد از اینکه ما بست رو زدیم، میام یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. بعد از بافت پایه کوتاه یه تک زنجیره میزنم، یک پایه رو رها میکنم، میرم داخل پایه بعدی و داخل این پایه من 3 تا پایه بلند میبافم. بعد از بافت این قسمت حاشیه کارمون هم دوباره بهتون میگم به چه نحوی بخار رو بدید. دوباره یه تک زنجیره میزنم، یک پایه رها، میرم داخل پایه بعدی و یک پایه کوتاه. دوباره یک زنجیره میزنم، یک خونه رها، داخل پایه بعدی 3 تا پایه بلند. تا آخر رنج به همین شکل ادامه میدم. این دومین پایه بلند و این هم سومی. به این شکل تا انتها به همین حالت. یه تک زنجیره، دوباره یک پایه رها، خونه بعدی یک پایه کوتاه، دوباره یه تک زنجیره، یک خونه رها، میام این قسمت و 3 پایه بلندم رو میبافم. خب ببینید من لبه کار رو تا انتها بافتم. اینجا در انتهای کار 3 تا پایه بلند میزنم، اینجا یک تک زنجیره و میام روی این پایه کوتاه یک بست میزنم. بعد از زدن این بست رج بعد رو میخوایم شروع بکنیم که داخل این پایه کوتاه ما باید 5 تا پایه بلند ببافیم. پس 3 تا زنجیره میزنم، معادل یک پایه بلند، این میشه اولی، دوباره میرم داخل و این میشه دومی، 3 تا پایه دیگه هم داخلش میبافم. خب من 5 تا پایه بلند رو بافتم، میام از بین این 3 تا پایه بلند بدون هیچ گونه زنجیره زدنی یک پایه کوتاه میبافم. دوباره بدون هیچ گونه زنجیره زدنی میام داخل این پایه کوتاه و 5 تا پایه بلند میبافم. پس دوباره 5 تا پایه بلندم رو میبافم. خب ببینید 5 تا پایه رو بافتم، دوباره میام روی این 3 تا پایه بلند، روی وسطی یک پایه کوتاه میبافم. دوباره بدون هیچ گونه زنجیره زدنی میام داخل پایه کوتاه و 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 5 تا و به این ترتیب تا انتها به همین شکل بافته میشه. خب ببینید بچه ها، من اینجا رو بهتون نشون بدم. حالت بالا که میسته اصلا نگران نباشید. بعد از اتمام کارتون راحت اتو رو بذارید و بخار بدید، هیچ مشکلی ایجاد نمیشه و این کاملا صاف میشه. برای رج بعد ببینید از این 5 تا من اومدم
روی 1 2 3 تا بست زدم، یعنی میام در واقع روی وسطی، یعنی روی سومی میام یک زنجیره میزنم، میام همونجا و یک پایه کوتاه میزنم. پس در این رج روی پایه وسط پایه بلندم. حالا روی این پایه کوتاه ما باید 7 تا پایه دوبل ببافیم. پایه دوبل یعنی 2 دور نخ روی قلاب میام و شروع میکنم به زدن پایه های دوبل روی پایه کوتاه. این اولیش، این دومی، به همین ترتیب 5 تای دیگه هم میبافم برمیگردم. ببینید من 7 تا رو بافتم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه الان ما به این شکل اینجا داریم، پایه دوبل. میام حالا روی این 1 2 3 4 5 روی سومی میام یک پایه کوتاه میبافم. پس به این شکل دوباره 2 دور نخ روی قلاب، این بار میام روی پایه کوتاه دوباره شروع میکنم به زدن 7 تا پایه دوبل. پس به این ترتیب ما انجام میدیم. اینجا پایه دوبل 7 تا، بعد روی این 5 تا پایه بلند روی سومی پایه کوتاه، دوباره روی پایه کوتاه 7 تا پایه دوبل تا انتها به همین شکل من ادامه میدم. خب من این 7 تای پایه دوبل آخر رو هم بافتم. حالا میرسیم به این قسمت پایه کوتاه، میرم داخلش و بست میزنم و همینجا ما باید پایه های دوبلمون رو شروع کنیم. مثل اینجا 7 تا، منتها در ابتدای کار من میام 4 تا زنجیره میزنم معادل پایه دوبلم و حالا 2 دور نخ روی قلاب همونجا دوباره پایه های دوبل رو به اندازه 7 تا من میبافم. دوباره 2 دور 7 بار این کار رو انجام میدم. خب ببینید 7 تا پایه دوبل رو بافتم. 1 2 3 4 5 6 7. میام حالا از بین این 7 تا 1 2 3 اینور 1 2 3 اینور روی چهارمی میام یک پایه کوتاه میبافم. دوباره یه مقداری نخ میکشم، 2 دور نخ روی قلاب، میام روی این پایه کوتاه و شروع میکنم به زدن 7 تا پایه دوبل. به این ترتیب تا انتها میبافم و بعد به این قسمت میام، یعنی در انتهای کار با یک پایه کوتاه و میام به چهارمین زنجیره بستم رو میزنم و نخم رو کات میکنم و به این ترتیب کار ما تموم میشه.